بسم الله الرحمن الرحیم. میرم بخیر ما و شما به طرف ران پروگرام. ببینیم ما و شما برنامه را روز قبلی ران کرده بودیم در اونجا و فرقای کامپایل اینترپرت هم شما فول فهمیدیم. اما این حالی که ما و شما زمانی که در پایتون میخوایم برنامه ران کنیم به دو حالت هستن، یا مو به شکل اینتراکتیو است یا به شکل چی هستن؟ اسکریپت می باشد که ما و شما هم اینتراکتیوش کار کردیم هم اسکریپتش کار کردیم. صحیح؟ اما فقط دیر شما بفهمیم که اینتراکتیو کدام قسمتش میگن و اسکریپت کدام قسمتش میگن. پس در این چی میگه Python provides two ways to run a program. اولش هست using interactive یا interpretive prompt و دومیش هم میگیم که using a script file. interactive چه قسمی هستن؟ میگه the interactive prompt is based to run the single line statements of the code and is not suitable to write multiple lines of code by it. پس چی معنا میگه که ما زمانی که از اینتراکتیو کد استفاده کنیم ما در اونجا فقط میتونیم سینگل لاین کاماند کار کنیم. مثلا در چه قسمی میریم در داخل CMD، در CMD که رفتیم اینجا میگیم چیکار کو؟ پایتون. حالا پایتون که ما و شما در اینجا گرفتیم، پس این محیطی که ما و شما کار میکنیم این محیط بنام چی میکنه؟ اینتراکتیو میگیم. درست است؟ من میخوام در اینجا بگم که x مساوی قیمت 12، اما اگر من انتر میکنم لاین بعدی در اینجا آمد، یعنی سینگل لاین فقط ما میتونم اینجا کار کنم. اینه من میگم که x مساوی 12. صحیح؟ من میگم در این چی کار کنم؟ میگم پرینت کو برای ما چی را؟ x پرینت کو. اما اگر انتر کنی تو فوراً برید x چاپ میکنه. ولی ما نخواسته بودیم که فوراً باید بریم چاپ، ما میخوام چندین خط کد نوشته کنیم او زمانی کار کنم. پس این امکانات ما و شما در اینتراکتیو مود نداره، بلکه در اینجا فقط سینگل لاین است. همین سینگل لاین که گرفتی انتر کردی برای آوتپوتش نشان میده. موضوعش فهمیدین خوب؟ صحیح. این برام شد میشم اینتراکتیو مود. دیگه میرم در قسمت داریم ما و شما اسکریپت مود. اگر بخوایم که از اسکریپت مود استفاده کنیم در اینجا که اصلا ما میتونیم که چندین لاین استفاده کنیم، مالتیپل لاین ما و شما میتونیم کدینگ انجام بدیم، در آخر او را سیف میکنیم، یک نام میتین همراه با دوت پی وای، یعنی ما اکستنشن چه در اونجا باید ذکر کنین. شما این کار که انجام دادین بعدش برین شما با استفاده از کاماند یا مثلا هر آیدی دیگه که دارین دو بازش کو و او را رن میتونین. شما اسکریپت مود دیسکریپت مود اینتراکتیو مود مودی هستن که ما شما در CMD میریم کار میکنیم، محیط کاماند لاین هستن. صحیح است؟ اما اسکریپت مودی هست که در اینجا ما یک ادیتوری دیگه نیاز داریم. او ادیتور میتونه نوتپد باشه، میتونه نوتپد پلاس باشه، میتونه سابلایم باشه، میتونه که مثلا ویس کد باشه. صحیح است؟ فرق نمیکنه. هر آیدی که بتونه که دیتای شما را ذخیره کنه اورمور ما شما چی میگیم؟ اسکریپت مود میگیم. اگه شما میتونین که در لینوکس کار کنین برین از جدید استفاده کنین. صحیح شد؟ دو میتونین استفاده کنین، هم امکانات برای شما میتونین توسط ورد هم کار کنین. شما فرق نمیکنه، ورد پد هم براتون امکانات میده. فقط چیزی که مهم هستن اکستنشن است که اکستنشن از باید شما چی بگیرین؟ دوت پی وای. اکستنشن که پی وای گرفتی بعدو برات کار میده. موضوع رو فهمیدین خوب؟ صحیح. اینو ماشون برام شد میکنیم اسکریپت مود. مثلا در کجا میری؟ این نوتپد میریم. این نوتپد خودش مودی چی هستن؟ اسکریپت مود است که ما در اینجا میتونم مالتیپل لاین کدینگ انجام بدم. یعنی که ما میگم x مساوی بر قیمت 5 باشد و بعد از میگم که پرینت کو برای ما چی را در این قسمت میگم پرینت کو x، اما که اینتر میکنم پرینت نمیکنه. چرا که اسکریپت مود میگم مالتیپل لاین تاول تکمیل نوشته کو در آخر باز برو ران کو در اینجا. صحیح است؟ پس ما میریم انتر میکنیم، این بار میگیم x مساوی بر چی میتونیم در اینجا y مساوی بر چند باشد؟ 8 باشد. بعدش میگیم پرینت کو در این قسمت برای ما y را پرینت کو. حالا این کار که انجام داریم میگیم سیف کو. ایرا در کجا؟ در داخل دسکتاپ. خب شما ایرا خب میفهمید توسط کاماند لاین اگر بخوام از یک جا به جای دیگر بریم چه قسم بریم، یعنی پیش رفتن و پس آمدن از داخل یک، یعنی وارد شدن داخل یک فولدر، بیرون شدن از داخل از فولدر توسط کاماند بلده. خب صحیح بلدین؟ صحیح است. کی بلد نیست؟ خب پس کار میکنیم.
میرین شما در اینجا که اصلا این را یک نام میتین، درسته؟ و نام از این ما شما چی میتیم؟ AC. بعد در اینجا باید چی بگیریم؟ all files و اینجا میگیم ac.py. یک نام میتی دیگه .py که اکستنشن شو باید بتیم ما شما. بعدش میگیم سیف. حالا که سیف کردیم ما شما میگیم چی کار کنیم؟ میگیم کلوزش کو در اینجا. صحیحن؟ کلوزش میگیریم. خب به خاطر که حالا ما شما بتونیم که را رن کنیم چی کار باید انجام بدیم؟ صحیحن؟ میایم در داخل چی؟ cmd. در cmd که آمدیم اینجا ما شما چی کار کنیم؟ باید پیدا کنیم که ما فایل خود در کجا ذخیره کردیم. صحیحن؟ فایل ما در یادم است که فایل در کجا گرفتیم؟ دسکتاپ. یوزر ما اینمی یوزری که فعلا در اینجا میبینین اینمی یوزر است. پس من میگم که چی کار کو؟ میگم cd یعنی که چنج کو دایرکتری. ما در ویندوز رو میگیم که فولدر، در لینکس دایرکتری میگیم. پس این بر اساس کامند است، به او خاطر ما چی میگیم؟ دایرکتری. ما نمیگیم cf که چنج کو فولدر در اینجا، بلکه چنج کو دایرکتری. رو ببینین ما زمانی که خواستیم در قسمت اینتراکتیو مود بریم فقط ناشته کردیم پایتون و اینم اینجا برای ما شما چی میشه؟ رن. اما اگر ما شما خواسته باشیم گفتیم در اسکریپت مود چی کار کردیم؟ ما شما رفتیم کدینگ خود انجام دادیم در اونجا. صحیحن؟ در کجا انجام دادیم؟ در نوتپد. در نوتپد کدینگ میکنیم، او را ذخیره میکنیم در یک موقع کجاست؟ دسکتاپ. باز کدام نام ذخیره کردیم؟ ac و اکستنشنش گرفتیم .py. حالا به خاطری که ما بریم در داخل دسکتاپ میریم در cmd. در cmd که رفتیم میگه cd همیشه معنای زیر میته که از اینجا تغییر بده خود به این طرف، یعنی یک قدم پیش برو. اگر میخواین یک قدم فوروارد برین شما چی میگین؟ cd. اگر میخواین که یک قدم پس بیاین یعنی از داخل از فولدر بیرون شو شما چی میگیرین؟ 2./. حالا ببین در اینجا سایکلز. خب اول همینجا متوجه باش. بله میگیم cd کجا؟ دسکتاپ. انتر کن. در کجا آمد؟ دسکتاپ. ما میخوایم از این بیرون شوم میگیم 2./. انتر. اما سایک در اینجا میگه چی هست؟ میگه این من ریکگنایز نتونستم. پس ما میگیم cd (انر). حالا چی شد؟ بیرون شده. cmd چه قسم از فولدر من اینا دیگه هم با اما در فولدرات بکسپیس هم میزنی اما در cmd رقم سایک ایترا. اگر میخوای داخل فولدر بری بگو cd نام از فولدر رو بگی. انتر. آمدیم داخل چی؟ دسکتاپ. ما میخوایم از این بیرون شو پس میگم cd (انتر). بیرون شدیم از داخل دسکتاپ. باز میگم از داخل از این فولدر هم بیرون شو پس میگم cd (. از داخل از این بیرون شدیم. میخوایم که از داخل از این بیرون شیم پس میگم cd (. حالا در کجا اومدیم؟ در درایو سی اومدیم. اصلا بای دیفالت در درایو سی میباشه. در داخل یوزرتان میباشه. همین یوزرتان هر چی که از اینجا هست. الان در درایو سیستم میخوایم داخل چی بریم؟ داخل یوزرز، فولدری به نام یوزرز. حالا سعی کو در اینجا میم شما یعنی چی داریم؟ فولدر به نام یوزرز. این که یوزر داریم داخل از اینی. پس میم در اینجا میگم cd یوزرز. انتر کو. بگو dir. سعی کنم که یوزر نیست نامش است دیگه نی. باز میگم cd چیکار کو در اینجا؟ میگم که یک فولدر از به نام چی؟ احمدی. میگم وارد از این فولدر شو. وارد از شو. میگم من اینجا ببین که آیا فولدری که ما میخوایم وجود داره یا نه. پس میگم dir دسکتاپ. dir یعنی دایرکتری رو برام نشان بده. وقتی که انتر کنیم اگر موجود باشه در اینجا برات میگه 13 دانه یک فایل است، 5 دانه دایرکتری میگه به یک نام موجود است. میگه وجود داره. خب ما میگیم خود صحیح است. اگر تنها dir نشته کنین براتون به این ترتیب لیست میگه. باز خودی سایل که اینو میگه داریم. صحیح شد. cls میگیریم یعنی پاک کویلا کلین کو که ما بهتر محیط صاف نگاه کنیم. باز میگیم cd دسکتاپ. انتر. داخل دسکتاپ رفته. این cd نام فولدر رو بگی تو رو داخل از فولدر میبره. اما اگر بگی cd (./ این از داخل از چی شو؟ بیرون شد. صحیح شد. حالا میگیم که کدام فایل بگی؟ فایل اسکریپت بگی. ما اسکریپت در کجا نشر کردیم؟ در نوتپد نشر کردیم. فایل ذخیره میکنیم به نام ac. پس چی میگیم در اینجا؟ اگر ما در اینجا بگیم cd ac میگه از ac که از فولدر نیست. صحیح.
اگر ما تنها بگیم که ac.py وقتی انتر کنیم میگه 5 و 8 داخلش است. به خاطر چه او فایل هستن که هر چی که داخل از او باشد cmd میتونه که امور چی کنه براتون بخونه. حالا سعی کو اگر ما بریم تنها نوتپد بریم اینج نشر کنیم که hello how are you میگیم سیو کویرا. ببین پس اکستنشنش ما هیچ کار نمیگیرم. ad میگیرم میگم در داخل دسکتاپ اکستنشن چی میگیرم txt. صحیح ما هیچ غرض نگیرم اکستنشن از چی اومد txt. حالا در اینجا چی میگم تو برو چی رو بگی ad.txt رو بگی انتر کو میگه این است. پس خود فولدر بریم باز خود فایل بریم باز کرد. اما اگه ما اسکریپت بگیرم در اونجا چون اکستنشنش فرق میکنه در داخل خود اونم cmd که از نتیجهش بریم نشان داد که چند از 5 و 8 اول x بود دومیشم چی بود y. ایران اگه ما بخوایم یه تغییرات بیارم فقط چی کار میکنم در اینجا میرم در اینجا میگم که اوپن کو برای ما از اینجا میایم میگم all files بگی ac رو انتخاب کردم میگم اوپن میگم پرینت کو در اینجا چرا پرینت کو میگم که x value is چی ایران در اینجا ما میخوام دو تا قیمت چاپ کنم. صحیح شد دو قیمت. پس در اینجا در وسط چی میمونیم یک کامل میگیرم به خاطر میگه این جدا هستن این جدا هست. اگر یک جای بگیری بازی ایرور میده برات. و دوباره آمده در این قسمت میگم که چی کار کو در اینجا بگو که y value is دو نقطه. حالا من در اینجا میگم چی خلاص میگم سیوش کو خلاص میگم چی هستن میگم پایتون ac درست است ac.py ac نام فایل ما است. انتر کو عالم برات نشان میده. اگر پایتون گفتی اگر پایتون نگفتی نظر به اکستنشنش خودش میشناسه و برای دقیقاً قیمت نشان ده x value is 5 y value is 8. اینا برای از موشوم نتیجه در اینجا چاپ کرد چون ما پایتون در کمتر نصب است اتوماتیک میشناسه و براتون ایرا میگیره. اینه میره موشوم میگیم به نام چی اسکریپت مود. فهمیدین در اینجا اسکریپت مود. اگر ما بریم در داخل وردپد نشر کنیم همین کار انجام ده. این وردپد بگی باز کو سایزش میگیم 28. صحیح است. میخوای چی کار کنی در اینجا ما و شما میگیم که پرینت کو فقط در اینجا برای ما بگویی که this example is written in wordpad. صحیح شد. حالا میگه میره سیف کو میگه فرمتش چی میگیره در اینجا اینی الان برای چی است بسیار مهم است که میگه با کدام فرمت میخوای که ذخیره کنی. فرض یک روز نوتپد کامپیوترت خراب میشه هر کار میکنی باز نمیشه ویروس میزنه که اون رو باز نکنه. پس تو میای در وردپد وقتی که کار کنی میگه نامش چی میمونه ما میگیم میمونه با نام test.py اینو میره بگی سیف کو و بعد بگو یس خلاص هیچ کار دیگه غرض نداره. حالا بیا در داخل امو دسکتاپ ببین که به نام تست در کجا بود اینجا هست. میریم کلید راست میگیریم میشه میریم در پراپرتیز ببین چی اومد پی وای. اما خودتون وقتی پایتون نصب کرده باشین بازو علامه‌اش که گرفت یعنی بفهم که درست است دیگه. ایران ما میخوام کی را رن کنم پس میام دوباره در cmd کامل میگم که چنج کو دایرکتوری انتر میگم که چی است میگم که پایتون test.py انتر کو هم براتون میره چاپ میکنه. حالا چی در وردپد کار کنی چی مثلا در نوتپد مهم نیستن که اکستنشن پایتون رو باید برش بده. فرق من اکستنشن بسیار مهم است. خب دیگه چی داریم در اینجا پروس اند کانس اف اسکریپت مود داریم. پروس اند کانس چی معنی میده؟ پروس اند کانس یعنی فایده و نقص پایتون چیست؟ صحیح شد؟ فایده یک اسکریپت و ضرر یک اسکریپت مود چیست؟ ما شما گفته بودیم ما چند تا مود داریم؟ دو مود. یک مود به نام چی میشه؟ اینتراکتیو. مود دومی به نام اسکریپت. پس دو تا مود داریم. حالا این دو مود مثلا چی چیز؟ یکی پروس یکی کانس. For securing your network, join ACDI Afghanistan Cyber Defense Intelligence.